قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أستغفر الله ربي وأتوب إليه إنه كان توابا. چه خوب شده خدا وکیلی؟ آره الان خاره؟ آره خب گوش کن. من بودم و یه حریف روسیه‌ای 200 کیلو پرستینه رو یه جا زدن. سلام. اخ اخ ای داداش خوبی؟ آره بابا دارم میام دیگه. آقا علمکو بپا. این رضاشون هم بگو بیان. خب این ساختمونه بود که گفتم اینا اون ساختمون بزرگه رو میگی یکیشونه؟ این نماشو با کلا رنگ بزنی. چی شد؟ چرا؟ آقا علمکو بپا. خلاصه 200 کیلو تنهایی زدم دیگه. حالا چند نفر بودی؟ 2 نفر. چندم شدی؟ دوم وایسا اینور ببینم این چیه. چه میدونم چیه. ماشاءالله. خلاصم میگفتم حریف خیلی قدر بود. سعی کرد زنده باشی. حالشون قربان شما. کله منو داغون بیکنی بابا بلم تو میدم بیا اینور بابا مرد گنده. بیا اینور. سلام سعید جان. شکرم علی جون.
ماشاءالله حسینه؟ آره داداش قربونت برم. یه نفر حساب میکنم. یه بالا. مرسی. همین بغله همین بغله. سعید دپا چی شد؟ صبر کن ببین حسین چی شد؟ صبر وایس ای جان هیچیش نشد هیچیش نشد ای جان قربونت برم بابا. بازم دمش که میلی گذاشته. استغفر الله رب واتوب اليه انه كان توابا. الله اكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.